لوازم جانبی جی پی زد 7000 و جی پی ایکس 5000 واسه شرکت مایلپ استرالیا، مثل لوپ 19 اینچ یا 50 سانتی متری که به ادعای خود شرکت مایلپ 30% دیپر، یعنی تا 30% میتونه عمق رو افزایش بده. اگر فرض رو بر این بذاریم که تا 2.20 خود لوپ فابریک جی پی زد بتونه نفوذ کنه، با این ادعای 30% میتونه تا 80 سانت دیگه با این کویل نفوذ داشته باشه، یعنی نهایت عمق نفوذش جی پی زد 7000 میتونه تا 3 متر باشه. و شرکت ترژر فایندر لوپ های جی پی ایکس 5000 رو تولید میکنه، همونطور که داخل تصویر مشخص هست. این 64 سانتی متریه و قدرت نفوذ دستگاه 5000 رو میتونه تا 2 متر و 60 افزایش بده. با لوپ های فابریکش، دبلش و مونو میتونه نهایتا تا 1.80 و اگر فلز خیلی بزرگ باشه تا 2 متر نفوذ داشته باشه. همونطور که داخل دوربین مشخص هست، کویل پنجره شکل جی پی زد 7000 و 64 سانتی متری جی پی ایکس 5000. قیمت رو داخل سایت و همچنین زیر کپشن گذاشتیم، میتونین اونجا ازش استفاده کنید.